سلام و درود، خوش اومدیم به چهارمین جلسه از طراحی اعضای کششی. توی این جلسه میخوایم بپردازیم به کنترل لاغری و همینطور اعضای مرکب که توی مبحث دهم ما به اونها اشاره شده. توی جلسات گذشته ما در مورد معیارهای طراحی صحبت کردیم و گفتیم که معیار مقاومت اصلی ترین معیاری هست که ما باید طراحی اعضای کششی خودمون رو بر اساس اون انجام بدیم. بر همین اساس توی مبحث دهم دیدیم که ما معیار تسلیم، معیار گسیختگی و همینطور معیار طراحی بر اساس برش قالبی رو داریم که تو 3 جلسه گذشته در مورد اونها به طور کامل صحبت کردیم. توی این جلسه می‌خوایم بپردازیم به معیار پایداری یا همون معیار کمانش که توی اعضای کششی ما اون رو با کنترل لاغری میشناسیمش. توی بند 10.2.3.2 در مورد محدودیت لاغر اعضای کششی برای ما صحبت شده و گفته که نسبت لاغری حد اکثر اعضای کششی یعنی نسبت ال به آر ماکسیموم ما نباید از 300 بیشتر باشه. بدیهی هست که ما اون چیزی که توی این رابطه برای ما اهمیت داره اون آر مینیموم هست که ما رو برسونه به اون نسبت ال به آر ماکسیموم. در ادامه هم برای ما گفته که برای قلاب‌ها و میلمهارهای کششی که دارای پیش‌دنیدگی اولیه به میزان کافی هستند، به طوری که پس از ایجاد کشش اولیه عضو به حالت مستقیم در می‌آید، رعایت محدودیت لاغری الزامی نیست. پیشنهاد میکنم در مورد قلاب‌ها و اینکه اصلا چه شکل ظاهری دارن و همینطور میلمهارها که توی جلسات آینده در موردش صحبت میکنم و یک جلسه رو به طور کامل به میلمهارها اختصاص میدیم، خودتون توی اینترنت یک سرچ بکنید و یک آشنایی اولیه با اونها داشته باشید و اگر این کار رو انجام بدید خودتون متوجه میشین که چرا توی این اعضا لازم نیست که ما این کنترل رو انجام بدیم. اما خب اساساً چرا ما میایم این کنترل رو انجام میدیم؟ این کنترل برای جلوگیری از تغییر شکل خمشی عضو در اثر وزن خود. خب عموماً ما اعضای کششی رو میایم به عنوان مهاربندها استفاده میکنیم و وقتی که این کار رو انجام میدیم ممکن هست که حتی در همون حالات بهره برداری، یعنی در همون وضعیت بهره برداری عضو ما، در اثر وزن خودش ممکن هست که شکم بده اگر اون لاغری ما از یک حدی بیشتر شده باشه و همینطور ممکن هست که در اثر اون نیروهای خارج از صفحه‌ای که به اون بادبند ما وارد میشه، اگر لاغری اون از یک مقداری کمتر باشه ما تغییر شکل‌های خارج از صفحه داشته باشیم. بر همین اساس آیین‌نامه ما رو ملزم میکنه که بعد از اینکه طراحی عضو کششی ما تموم میشه بیایم و این کنترل رو در مورد اونها با در نظر گرفتن این نسبتی که اینجا براتون گفتم انجام بدیم. به طور کلی اگر من این رو بخوام براتون توی یک نبشی مثال بزنم، اگر یک نبشی رو شما در نظر بگیرید، همونطور که میدونید ما محور x y و توی این اعضا محور اتا و زتا رو هم براشون در نظر میگیریم، چون که مومان اینرسی حول این دو تا محور مینیموم و ماکسیموم میشن، برخلاف اعضایی که توی اونها محور تقارن داشتیم و حول یکی از اون محورها می اومد و مومان اینرسی ما مینیموم و ماکسیموم میشد. توی نبشی ها همونطور که توی جلسه 10 و 11 فصل اول طراحی ساز فولادی براتون گفتم، حول این محور اتا و زتا میاد اون مینیموم و ماکسیموم مومان اینرسی ما و در ادامه شعاع ما اتفاق میفته. آر رو خب همونطور که میدونید همون شعاع ما هست و ما باید اون آر مینیمومی که اتفاق میفته رو در نظر بگیریم. آر مینیموم چه موقع اتفاق میفته؟ موقعی که مومان اینرسی ما مینیموم هست. همونطور که به خاطر دارین رابطه آر یا شعاع برابر بود رادیکال آی به آ و هر وقت آی ما مینیموم بشه آر ما مینیموم شده و وقتی که این اتفاق بیفته نسبت ال به آر ما ماکسیموم میشه و اون چیزی هست که توی اون عضو کششی ما بحرانی شده و باید بیام اون رو کنترل بکنیم. توی اعضای مختلف من این رو میام براتون میگم. خب در درجه اول همین نبشی رو اگر بخوایم در موردش صحبت بکنیم، خب آر اتای ما اون محوری هست که مومان اینرسی حداقل و در ادامه شارژیراسیون حداقل در مورد اون اتفاق میفته. من یک یادآوری خیلی سریع رو در مورد یک مقطع آی شکل براتون میکنم و بعد از اون میرم 2 مرتبه سراغ همین نبشی. به خاطر دارید حتما که برای یک مقطع آی شکل حول محور x ما اون مومان اینرسی حد اکثر اتفاق میافتاد و توی همون جلسات من براتون گفتم هر قدر مصالح ما
تراکمشون و فاصلهشون از اون محوری که داریم مومان اینرسی رو براشون محاسبه میکنیم دورتر باشه، مومان اینرسی حول همون محور اتفاق میفته. اگر به محور وای توی این مقطع آی شکل هم نگاه بکنید میبینید که مصالح نزدیکتر هستن به این محور و حول محور وای ما مومان اینرسی کمتر رو داریم. توی مقطع نبشی هم به همین صورت هست. اگر دقت بکنید محور زتا اون مصالح دورتر از اون محور ما قرار گرفتن و به همین علت هست که مومان اینرسی حد اکثر حول اون اتفاق میفته. اما توی محور اتا میبینید که مصالح تراکمشون نزدیکتر هست به این محور اتا و به همین دلیل هست که مومان اینرسی کمتر حول همین محور اتفاق میفته. پیشنهاد میکنم که اگر اون جلسه رو ندیدید لینکش رو انتهای همین جلسه براتون میذارم و با این مفاهیم اونجا بهتر آشنا میشید. اگر ما بخوایم یک مقطع میلگرد رو به عنوان یک عضو مهاربندی، حالا توی سوله ها عموما میایم از اینها استفاده میکنیم، در نظر بگیریم، نسبت LBD یعنی شارژ ما در واقع همون قطر میلگرد ما میشه. باید بیایم نسبت LBD ما کوچکتر از 300 باشه. اگر توی مقطع نبشی بریم، خب بر اساس همون چیزی که براتون گفتم باید بیایم شارژیراسیون حول محور اتا رو در نظر بگیریم که آر مینیموم رو به ما بده و در نهایت باعث بشه که نسبت ال به آر اتای ما ماکسیموم بشه و اون رو بیام توی اون عضو نبشی خودمون کنترل بکنیم. اگر سراغ مقطع ناودونی هم بریم میبینیم که ما محور X رو داریم. خب بدیهی هست و حتما میدونید که چون تراکم مصالح حول محور X بیشتر هست، خب مومان اینرسی بیشتری هم به ما میده. اما حول محور Y اون چیزی هست که برای ما توی کنترل لاغری اعضای کششی بحرانی میشه و ما باید بیایم نسبت ال به آر وای رو کنترل بکنیم اگر یک عضو ناودونی داشته باشیم و از اون بیایم استفاده کرده باشیم. نکته قابل توجهی که اینجا وجود داره و من خب حالا اینجا این رو براتون ننوشتم، اگر ما بیایم از یک عضو ناودونی استفاده بکنیم به عنوان مهاربند خودمون، خب اون عضو ناودونی تو اون امتدادی که حالا برای مهاربند خودمون قرار گرفتیم و در نظر گرفتیم، اون گرانش ما به سمت پایین هست و در واقع میخواد حول محور X خودش اون کمانش کردن براش اتفاق بیفته. پس لازم هست که ما علاوه بر این ال به آر وای که داریم اینجا برای ما یک حالت بحرانی میشه و کمانش خارج از صفحه رو داریم کنترل میکنیم در واقع برای اون، چون این عضو مهاربندی ما حول محور X خودش هم داره کمانش میکنه، لازم هست که نسبت L به آر X رو هم همچنان ما کنترلش بکنیم. اما گاهی اوقات خب حتما میدونیم ما از مقطع نبشی دوبل میایم به عنوان عضو مهاربند اون استفاده میکنیم و یک گاست پلیت رو براش تعبیه میکنیم. اگر خب دقت بکنیم من اینجا براتون نوشتم که نسبت L به آر X دبل یعنی مومان اینرسی و شارژیراسیون مقطع دوبل رو ما باید در نظر بگیریم. خب همونطور که از همون جلسات حتما به خاطر داریم، اگر ما یک مقطع دوبل نبشی داشته باشیم، شارژیراسیون مقطع دوبل ما با شارژیراسیون مقطع تک ما برابر هست. اما اگر بخوایم اون رو برای کمانش خارج از صفحه یعنی کمانش که حول محور وای داره اتفاق میفته در نظر بگیریم، نسبت ال به آر وای دبل رو باید در نظر بگیریم. اگر حالا به کتاب‌های مقاومت مصالح مراجعه بکنیم و خودمون بیایم این رو محاسبه بکنیم، در نهایت رابطه ساده شده ما برای شارژیراسیون مقطع دوبل نبشی برابر میشه با رادیکال آر وای به اضافه ای به اضافه نیم تی به توان 2 که توی این رابطه خب آر وای شارژیراسیون مقطع تک نبشی ما هست، ای فاصله مرکز سطح ما تا این وجهی هست که نبشی ما اتصال داره به اون ورق گاست پلیت ما و تی ضخامت این ورق گاست پلیت هست که از این رابطه ما میتونیم در نهایت بیایم آروایی دی رو محاسبه بکنیم. اما اگر دقت بکنیم خب خیلی بدیهی هست که مقدار آروایی دی ما بزرگتر از آر ایکس دی ما میشه تحت هر شرایطی اگر نبشی ما دوبال مساوی باشه و به همین دلیل در واقع اون نسبت ال به آر وای دی برای ما حاکم نیست
و صرفا اگر بیایم نسبت ال به آر ایکس دی رو در نظر بگیریم و حتی این محاسبات رو هم انجام ندیم، چون وقتی که داریم این مقطع رو استفاده میکنیم خب حول محور x داره اون وزن داره بهش اعمال میشه و لازم است که فقط بیایم همین نسبت L به R X D رو کنترلش بکنیم. اما گاهی اوقات هم این اتفاق میفته که ما بیایم دو تا نبشی که به عنوان عضو مهاربندی خودمون میخوایم در نظر بگیریم در یک طرف گاست پلیت خودمون قرار بدیم. توی این شرایط لازم هست که حالا بیایم RxD و RYD رو برای این شکل محاسبه بکنیم و توی هر دو تا حالت هم RxD توی حالت کمانش داخل صفحه که در واقع تحت وزن خودش هست این کنترل رو انجام بدیم و ممکن هست که RYD ما خب بدیهی هست که توی این وضعیت اگر هم به شکل دقت بکنید مصالح نزدیک هستن به این محور وای ما و ممکن هست که نسبت L به RYD ما بحرانی بشه و کمانش خارج از صفحه برای ما حاکم بشه و لازم هست که هر دوتای اینها رو بیایم کنترل بکنیم و در نهایت بر اساس بحرانی ترین حالت بیایم اون لقمه هایی رو که میخوایم قرار بدیم رو توی طول عضو کششی خودمون قرار بدیم تا این نسبت کنترل لاغری برای ما انجام شده باشه. در ادامه میخوایم توی این جلسه بپردازیم به اعضای کششی مرکب. وقتی که ما اسم اعضای کششی مرکب رو میاریم ممکن هست که از ترکیب دو تا نیمرخ بیایم استفاده کرده باشیم برای ساختن اون عضو کششیمون یا از ترکیب نیمرخ و ورق که تایتل اون رو همونطور که میبینید توی بند 10 2 3 5 برای ما آورده. قسمت های مختلفی داره الف ب پ ت که من توی ادامه این جلسه تک به تک به اونها میپردازم. توی قسمت الف برای ما گفته که چنانچه در یک مقطع مرکب تحت کشش ورق‌های متصل به یک نیمرخ فولادی یا به یک ورق دیگر توسط نوارهای جوش منقطع به یکدیگر متصل شوند. نکته‌ای که باید بهش دقت بکنیم ما توی قسمت الف یک ورق میاد به یک نیمرخ متصل میشه یا دو تا ورق به هم متصل شدن. توی قسمت‌های بعدی می‌بینیم که ما دو تا نیمرخ رو میایم به عنوان عضو کششی خودمون در نظر بگیریم و این چیزی که توی قسمت الف می‌بینید یک ورق میاد یا به یک نیمرخ متصل میشه یا به یک ورق دیگه. برای ما گفته که فاصله آزاد بین نوارهای جوش منقطع در امتداد طولی عضو نباید از مقادیر زیر بیشتر شود. من این عکسی که اینجا براتون آوردم از کتاب آقای دکتر علی رضایی هست که بر اساس اینکه قطعات ما رنگ شده باشه و قطعاتی که رنگ نمیشوند ولی احتمال زنگ خوردگی و زنگ زدگی هم ندارن برای ما گفته که فاصله این خطوط جوش حد اکثر میتونه 24 تی یا کوچکتر از 30 سانتی متر باشه. اما اگر قطعات ما رنگ نشده باشن و این احتمال وجود داشته باشه که زنگ خوردگی و زنگ زدگی برای اونها تحت عوامل جوی ایجاد بشه محدودیت رو برای ما سخت گیرانه تر میکنه و ما باید مینیموم 14 برابر تی یعنی همون 14 برابر ضخامت نازکترین ورق و یا 18 سانتی متر رو به عنوان فاصله خطوط جوش خودمون در نظر بگیریم که من پیشنهاد می‌کنم این شکل‌ها رو حالا به هر نحوی که میدونید گوشه کتاب خودتون بنویسید و این روابط رو هم حالا این متن‌هایی که اینجا شاید یک مقدار درکش سخت هست رو به صورت ریاضی و ساده‌تر به عنوان مثال بنویسید مینیمم 24 تی و 30 سانتی متر که موقعی که توی آزمون محاسبات هم به این بند حالا شاید به اون برای یک تستی بخواید مراجعه بکنید کار شما راحت تر باشه و نخواهید این متن‌های سخت رو بخونید. توی قسمت ب پرداخته به اینکه حالا اگر ما بخوایم از پیچ استفاده بکنیم به جای جوش این فاصله پیچ ها از لبه اون ورق خودمون باید چه مقدار باشه که توی فصل‌های بندی و وقتی که سراغ طراحی اعضای پیچی میریم در مورد این بند بیشتر صحبت شده و صحبت کرده در مورد اون رو میپردازیم به موقعی که سراغ فصل طراحی پیچ ها رفتیم که حداقل و حد اکثر فاصله پیچ ها از لبه ورقه ما باید چه مقداری باشه. توی قسمت پ برای ما گفته در اعضای کششی که
از 2 یا تعداد بیشتری نیمرخ یا ورق تشکیل می‌شوند و بین آنها به فواصل قطعات لقمه قرار گرفته و در این نقاط به یکدیگر متصل شده‌اند. فاصله بین لقمه‌ها باید طوری انتخاب شود که نسبت لاغری هر یک از اجزای تشکیل دهنده عضو در فاصله آزاد از 300 بیشتر نباشد. یعنی همین شکلی که اینجا می‌بینید، یعنی توی این فاصله‌ای که حالا این لقمه‌ها رو قرار دارید، اون عضو ما، حالا درسته که ما از مقطع دوبل نبشی اومدیم استفاده کردیم، اما ما باید بیایم لاغری عضو تک نبشی خودمون رو که توی قسمت قبلی و کنترل لاغر براتون گفتم، خب این S در واقع فاصله آزاد هست تقسیم بر اون شعاع مینیموم ما که حول محور اتا اتفاق میفته کوچکتر از 300 باشه. نکته‌ای که حالا وجود داره و توی بعضی از رفرنس ها اومدن این فاصله رو بر اساس حالا طول آزاد در نظر گرفتن و توی بعضی از مراجع به عنوان مثال توی کتاب آقای دکتر ازهری و حالا شاید توی بعضی از کتاب‌های دیگه ببینید فاصله مرکز تا مرکز این لقمه ها رو به عنوان فاصله قطعات لقمه در نظر گرفتن که به نظر من حالا همین اسی که اینجا مشاهده می‌کنید، یعنی طول آزاد، فاصله بهتر و منطقی تری است که میتونیم به عنوان این اس در نظر بگیریم. توی قسمت ت هم برای ما گفته که در اعضای کششی که از 2 یا تعداد بیشتری نیمرخ، تفاوتش رو الان با اون قسمت الف ببینید. توی این قسمت گفته که ما از 2 یا تعداد بیشتری نیمرخ در تماس با یکدیگر تشکیل شوند، فاصله مرکز تا مرکز پیچ ها، یعنی اگر به جای این جوش هایی که اینجا الان میبینید از پیچ استفاده شده باشه یا فاصله آزاد بین نوارهای جوش که میبینید توی این شکل با S 2 مرتبه اونها رو نشون داده، باید طوری انتخاب شود که نسبت لاغری هر یک از اجزا، یعنی توی این مقطع که به عنوان مثال یک مقطع آی شکل رو با یک مقطع ناودونی اومده ترکیب کرده، باید نسبت لاغری هم مقطع ناودونی هم مقطع آی شکل توی این فاصله ای که طول آزاد داره از 300 بیشتر نباشه. علاوه بر این فاصله مرکز تا مرکز وسایل اتصال که منظورش همون پیچ ها هست یا فاصله آزاد بین نوارهای جوش منقطع هم از 60 سانتی متر نباید بیشتر باشه. در مورد قسمت 3 و جیم یک مقدار این دوتا با هم دیگه حالت ترکیب طوری دارن و من ترجیح دادم هر دوتاش رو همزمان با هم دیگه براتون بگم. توی قسمت 3 برای ما گفته که در اعضای کششی مرکب به کار بردن ورق‌های پوششی مشبک در وجوه باز نیمرخ مرکب مجاز است. توی قسمت جیم برای ما گفته که بست‌های موازی در وجوه باز نیمرخ مرکب مجاز است که ورق‌های پوششی رو خودتون توی گوگل سرچ بکنید که با ظاهر اونها آشنا بشید و بست‌ها هم که توی همین تصویری که اینجا الان مشاهده می‌کنید همین بست‌هایی هست که ما وقتی که میگم یک عضو رو دوبل میکنیم گاهی اوقات میایم از این بست‌های موازی استفاده میکنیم. خب برای ما به طور کلی گفته که در اعضای کششی مرکب استفاده کردن از این ورق‌ها مجاز است. ضخامت ورق‌های پوششی مشبک نباید کمتر از 1/50 فاصله بین خطوط جوش یا قیدهایی باشد که آنها را به اجزای عضو متصل می‌کند. فاصله بین خطوط جوش اگر توی این تصویر دقت بکنیم در واقع فاصله جوش ها از این طرف تا اون طرف میشه، یعنی این وجه تا وجه پشتی رو اگر در نظر بگیریم ما اسمش رو W میذاریم. میگه که ضخامت ورق پوششی ما نباید کمتر از 1/50 این فاصله باشه. اگر ما این فاصله رو با W نشون بدیم پس ضخامت ما باید بزرگتر مساوی W50 باشه اگر از ورق پوششی مشبک استفاده کرده باشیم. و خب اگر هم به جای جوش از پیچ استفاده کرده باشیم اون W ما فاصله بین اون پیچ ها میشه. در مورد این فاصله بین خطوط جوش یک توضیح اضافه تری هست که انتهای این اسلاید من بهش میپردازم و همیشه اینطوری نیست که ما بیایم فاصله این خط جوش تا خط جوش پشتی رو در نظر بگیریم. در ادامه هم گفته که فاصله مرکز تا مرکز
وسایل اتصال یا فاصله آزاد بین نوارهای جوش منقطع در امتداد طولی ورق مشبک، یعنی در این امتداد نباید از 15 میلیمتر بیشتر باشد. یعنی اگر ما چه از پیچ استفاده کرده باشیم چه از جوش استفاده کرده باشیم، این فاصله باید کوچکتر از 15 سانتی متر باشه. سراغ قسمت جیم که میریم میبینید در مورد بست‌های موازی صحبت کرده. توی بست‌های موازی برای ما گفته که پهنای بست‌های موازی در امتداد طولی عضو باید حداقل به اندازه 2/3 فاصله بین خطوط جوش یا قیدهایی باشد که آنها را به اجزای عضو متصل کرده است. اگر دقت بکنید در درجه اول برای ما در مورد این پهنای بست‌های موازی صحبت کرده. گفته که اگر این فاصله برای شما W باشه، طول این بست شما حداقل باید 2/3 این W باشه. در ادامه اون برای ما گفته که حالا اگر میخواین ضخامت اون بست خودتون رو در نظر بگیرید، ضخامت بست‌های موازی نباید کمتر از 1/50 فاصله مذکور باشد. یعنی شما ضخامت این ورق‌هایی که با بست‌های موازی هستن باید بزرگتر از 2/3 این مقدار باشه، یعنی 2/3 1/50 W. و در ادامه هم خب مشابه همون چیزی که قبلا برای ما توی شرایط مختلف قبلی داشتیم، فاصله مرکز تا مرکز بست‌های موازی باید به طوری انتخاب شود، یعنی این فاصله L1 باید طوری انتخاب بشه که نسبت لاغری هر یک از اجزای تشکیل دهنده عضو در این فاصله از 300 بیشتر نباشد. یعنی برای مقطع تک این ناودونی به عنوان مثال، نسبت L1 به R مینیموم ما باید کوچکتر از 300 باشه که همونطور که میدونید توی مقطع ناودونی حول محور Y این اتفاق براش میفته. نکته تکمیلی که در مورد فاصله بین خطوط جوش براتون گفتم انتهای این اسلاید میگم اینه: اگر ما صرفا همین جوش طولی رو داشته باشیم، خب میگم فاصله پشت تا پشت این بست خودمون رو به عنوان اون فاصله بین خطوط جوش در نظر بگیریم. اما گاهی از اوقات ممکن هست که اون بستی که داریم استفاده میکنیم بیایم توی این نواحی اونها رو جوش بدیم، یعنی یک جوشی به صورت کامل و یو شکل رو بیایم توی این بست خودمون ایجاد بکنیم. توی این شرایط ما باید به مرکز سطح اون جوشی که استفاده کردیم رو، فاصله مرکز سطح تا مرکز سطح این دوتا نوار جوش رو به عنوان این W در نظر بگیریم و بر اساس اون 2 مرتبه بیایم طول اون ورق خودمون رو بگیم و در ادامه بیایم اون ضخامت ورق خودمون رو تعیینش بکنیم. لازم دونستم این نکته رو هم که حالا شاید کمتر بهش پرداخته میشه و توی این تصویر کتاب آقای دکتر علیرضایی نیومده رو هم بر اساس اون چیزی که توی ویرایش قبلی مبحث دوام خودمون داشتیم براتون بیارم و بهش اشاره بکنم. ممنون میشم که ویدیو رو لایک بکنید و با دوستانتون اشتراک بذارید اگر فکر میکنید این ویدیو میتونه برای دیگران هم مفید باشه. ممنون میشم اگر امکان این رو دارید که از این کانال حمایت مالی بکنید تا این تجهیزاتی که رو لازم داریم برای تولید محتوای خودمون رو تکمیل بکنیم. حتما از لینکی که براتون گذاشتم توی بخش دیسکریپشن این حمایت‌های مالی رو هم انجام بدید. ممنون هستم که تا انتهای این جلسه با من همراه بودید. توی جلسه آینده هم میپردازیم به ادامه مبحث خودمون توی طراحی ابزار کششی که لینکش رو همین الان براتون این بالا میذارم و میتونید روی اون کلیک بکنید و اون رو هم مشاهده بفرمایید. خدا نگهدارتون.